به شما دوستان عزیز خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با پارت سوم و پایانی از آموزش این کوسن بسیار زیبا، جذاب و کاربردیمون. ما توی 2 تا ویدیوی گذشته که لینکش رو براتون این بالا قرار میدم، توی دیسکریپشن میتونید مراجعه کنید و یا توی صفحه اصلی کانال قسمت پلیلیست رو که نگاه کنید یه گزینه کوسن من فعال کردم اونجا که میتونید همه قسمت ها رو به ترتیب پشت سر هم نگاه کنید و البته آموزش کوسن های دیگه‌ای که توی پیج گذاشتم هم اونجا وجود داره. خب ما این رو توی 40 رج بافتیم با هم دیگه. خب حالا امروز توی این ویدیو ما قرار هست کاور پشت کوسنمون رو هم با هم آموزشش رو داشته باشیم. یه کار زیبا، ساده و البته کاربردی هست که شما میتونید برای کاور پشت انواع مختلف کوسن‌ها، دستگیره‌ها یا کیف‌ها از اون استفاده کنید. قبلا یک مدل دیگه کاور پشت کوسن که اون هم به شکل دایره بود که برای کوسن ماندال جواهر در واقع بافته بودیم رو هم آموزشش رو گذاشتم. لینکش رو براتون توی دیسکریپشن قرار میدم، حتما نگاه کنید. خیلی راحت میتونید دسترسی داشته باشید و اون رو پیدا کنید. خب بریم با هم دیگه آموزش این کار زیبا رو هم داشته باشیم. مرسی که با من توی این ویدیوها همراه بودید و همچنان من رو همراهی میکنید. اگر از ویدیو خوشتون اومد لطفاً اون رو لایک کنید، سابسکرایب یادتون نره و دیگه اینکه لطفاً ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. خب برای شروع بافتمون برای رج اول ما یک حلقه جادویی میزنیم به هر روشی که میبافید. 2 تا زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه متوسط و میام درون حلقه شروع به بافت پایه متوسط میکنم. 15 تا پایه متوسط دیگه میبافم که با 2 تا زنجیره شروع رجم روی هم بشه 16 پایه متوسط. خب به این صورت همونطور که میبینید من 16 تا پایه متوسط کلا با هم بافتم. حالا نخ حلقه رو میام میکشم. ببینید این 2 تا زنجیره‌ای هستش که من توی ابتدای بافت زدم. میام روی زنجیره دوم لوپ پشتی. طبق چیزی که توی بافت روی کار داشتیم به همون صورت ما نخ جدید رو اضافه میکنیم. خب لوپ پشتی میام نخ جدید رو به این صورت اضافه میکنم اینجا و 2 تا زنجیره میزنم. این 2 تا زنجیره جزو بافت محسوب نمیشه. حالا میام به همین زنجیره‌ای که زده بودم یک مارکر میدم. دقت کنید مارکر رو درست سر جای خودش بزنید که در پایان رج ما احتیاج داریم که جای درست مارکر رو بدونیم. این پایه‌ای که لوپ پشتیش رو الان اومدم بهش بست زدم، لوپ جلویش رو میگیرم و به این صورت یک مارکر میدم، یعنی گندمی کامل گرفته شد. حالا با رنگ جدید من میام بافت رو ادامه میدم. میام روی پایه بعدی لوپ پشتی یک پایه بلند میبافم. همون پایه گندمی رو کامل میگیرم، یک پایه بلند دیگه. یعنی بافتی هستش که ما توی رج آخر کاورمون رفته بودیم. به همون صورت دارم افزایش کار رو انجام میدم. 2 تا پایه بلند یک جا پس بافتم و بافت رو ادامه میدم. میتونید این اضافه نخ صورتی رو هم داشته باشید. روی پایه بعدی لوپ پشتی یک پایه بلند. حالا گندمی رو یعنی 2 تا لوپش رو با هم میگیرم، یک پایه بلند. توی این رج ما روی هر پایه 2 تا پایه بلند میبافیم، ولی طبق این اصول. پایه بعد لوپ پشتی یک پایه بلند، گندمیش رو کامل میگیرم و یک پایه بلند دیگه همونجا به این صورت بافت میزنم و این الگو رو ادامه میدم تا پایان. در پایان رج دوستان من 30 تا پایه بلند رو بافتم. این پایه آخر که بهش مارکر هم داده بودم اینجا باقی مونده. ابتدا میام توی همین پایه لوپ پشتیش رو میگیرم، یک پایه بلند میبافم. پایه بلند دوم رو باید گندمی رو کامل میگرفتیم بافت میزدیم دیگه. پس مارکر رو در میارم. اینجا رو دقت کنید که هر رجی رو که ما پایه بلند بافتیم آخرش به این روش بست میزنیم. 2 تا نخ، ببینید یک نخ رو قلاب دارم، 2 تا نخ اینجا رو به این صورت میگیرم،
یک نخ میگیرم، برمیگردم این فضایی که من 2 تا زنجیره داشتم توی این فضا قبل از پای بلندها، یک نخ میگیرم، 3 تا نخ رو توی یک مرحله بافت میزنم و 2 تای آخر رو هم در ادامه میبافم. این میشه انتهای بافتمون. در ادامه میام بست میزنم روی اولین پایه بلندی که بافتیم، لوپ پشتی، ولی با رنگ آبی. حالا رنگ بندی که دیگه دوستان سلیقه‌ای هست که چند رج رو به چند رنگ ببافید. به این صورت این میشه بست آخر. خب به این صورت. و حالا برای شروع رج سوم میخوام روی رج رو پایه کوتاه ببافم. پس اینجا یک زنجیره میزنم، اینجا دیگه بافت نمیزنم. ما دوستان میتونیم اینجا، یعنی حتما باید بهش مارکر هم بدیم. کامل بگیرید لوپش رو، یعنی گندمی رو کامل بگیرید، هم لوپ جلویی هم لوپ پشتی. به این صورت یک مارکر میدم. خب و میام پایه کوتاه میخوام ببافم. پایه کوتاه ها فقط روی لوپ پشتی بافت انجام میشه. پس من لوپ پشتی رو میگیرم و روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم. اینجا دیگه ما افزایش نمیدیم. خب به همین صورت لوپ پشتی پایه ها رو میگیریم و تا پایان رج روی هر کدوم به این صورت یک پایه کوتاه میبافیم و اون رو کامل میکنیم. خب به این صورت به آخر رج که رسیدیم، بست آخر به همون صورت گفته شده زده میشه. میام این 2 تا یعنی جایی که مارکر داشتیم، مارکر ابتدا در بیارید و قلاب رو که وارد کردم یک نخ اینجا میگیرم، یک پایه کوتاه اینجا میبافم و میام بست میزنم روی اولین پایه کوتاه هم، ولی روی لوپ پشتی بافتم میام بست میزنم، نخ جدید رو به این صورت وارد میکنم، 2 تا زنجیره میزنم. الان دوستان شما نخهایی رو که نمیخواید میتونید قطع کنید. من رنگ کرم، رنگ زمینه اصلیم هست که اون رو قطعش نمی کنم، ولی رنگای دیگر رو میام اینجا کاتش میکنم. دیگه به این رنگ ها احتیاج ندارم چون نمیخوام فعلا با این رنگ ها ببافم. میام یک مارکر میدم، همونطور که گفتم دوستان مارکر رو خوب بزنید تا بست آخر براتون راحت باشه. خب به این صورت و ادامه میدم. حالا میخوام دوباره از این رج به بعد دوستان ما 2 رج رو پایه بلند میبافیم، رج بعدیش رو پایه کوتاه میریم. خب میام روی پایه بعدی طبق الگویی که گفته شد حتما بعد از اینکه مارکر زدید 2 زنجیره پایه بعدی رو میخواید شروع کنید، باید 2 تا پایه بلند یک جا ببافید. لوپ پشتی یک پایه بلند، گندمیش رو کامل میگیرم، یک پایه بلند دیگه میبافم، شد 2 تا. و گرد بافی رو حالا شروع میکنیم. پایه بعد گندمی کامل، یک پایه بلند. پایه بعد لوپ پشتی، یک پایه بلند، همون پایه گندمی کامل، یک پایه بلند. پایه بعد گندم کامل، یک پایه بلند. پایه بعد لوپ پشتی، یک پایه بلند، گندم کامل، یک پایه بلند. این الگو رو ادامه میدم دور تا دور کارم. به این صورت تکرارش میکنم. خب ببینید به این صورت رج رو به پایان رسوندم. روی پایه آخر اومدم 2 تا پایه بلند بافتم. حالا دیگه مثل رج قبل ما نمیایم اینجا یک پایه بلند ببافیم چون ما احتیاج به یک پایه بلند داریم. توی این رج ما چون احتیاج بود که 2 تا پایه بلند توی یک پایه ببافیم، پس اومدیم ابتدا یک پایه بلند اینجا بافتیم، ولی اینجا یک پایه بلند احتیاج داریم. پس من مارکر رو اینجا در میارم، یک نخ رو قلاب دارم، اون 2 تا نخ که مارکر بوده رو به این صورت میگیرم، اینجا یک نخ میگیرم، میام این قسمت که 2 تا زنجیره زده بودم توی این فضا قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم، 3 تای اول رو یکی میکنم و 2 تای بعد رو هم به این صورت بافت میزنم که یک پایه بلند اینجا چون احتیاج داشتیم. در ادامه رج میام بست میزنم روی
اولین پایه بلند لوپ پشتی بافت. همونطور که گفتم نخ کرم چون برای من رنگ زمینه است پس اون رو قطع نمی کنم. کلا رنگ جدید رو وارد می کنم. برای من گلبهی پررنگ تر بود. اینجا یک نخ می گیرم، 2 تا زنجیره می زنم. همونطور که گفتم ما 2 رج رو با پایه بلند می بافیم، پس این رج هم باید با پایه بلند بافته بشه. میایم بهش یک مارکر میدیم طبق چیزی که بافتیم. خب همونطور که گفتم باز تکرار میکنم، بعد از مارکر پایه بعدی رو ما 2 تا پایه بلند یک جا میبافیم. پس میام روی پایه بعد لوپ پشتی ابتدا یک پایه بلند، گندمی رو کامل میگیرم، یک پایه بلند، پایه بعد کامل یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند. همون گرد بافی رو دیگه ادامه میدیم. پایه بعد لوپ پشتی یک پایه بلند، گندمی کامل یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه بلند. پس توی این رنج روی یک پایه ما 2 تا پایه بلند می بافیم و 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند بافت میزنیم و به این صورت این الگو رو تکرار میکنیم. خب به آخر رنج که رسیدم، پایه آخر یک پایه بلند می بافم. پایه بلند دوم باید مارکر رو در بیارم، به همون صورت گفته شده بسته آخر رو میزنم. یک نخ اینجا، یک نخ توی این فضا میگیرم و به این شکل اون رو بافت میزنم و میام بست میزنم روی اولین پایه بلندی که بافتم. بست رو با رنگ جدید میزنم. حالا من این رنگ گلبهی چون دم دستم بود گرفتم. رنج بعدی رو باید پایه کوتاه ببافیم. پس میتونید این نخ گلبهی پررنگتر رو هم کاتش کنید که تو دست و پاتون نباشه و به همون صورت بافت رو میام ادامه میدم. پایه بعدی گفتیم پایه کوتاه ها روی لوپ پشتی بافته میشه. یک پایه کوتاه و به همین ترتیب اینجا رو یادتون نره که یک مارکر هم حتما به این پایه بدید. یک پایه کوتاه ادامه میدم به همین صورت و دور تا دور کارمون این الگو تکرار میشه. به هر اندازه‌ای که لازم هست این بافت رو ادامه میدیم. همونطور که گفتم ما 2 رج پایه بلند ها رو 2 رج پایه بلند میبافیم. تغییر رنگ رو که بهتون گفتم ببینید اینجا کار تمیزی هم تقریبا داریم و یک رج پایه کوتاه میبافیم. 2 رج بلند، یک رج پایه کوتاه ادامه میدیم تا برسه به اندازه خود کوسنمون. خب بعد از اینکه بافت گرد بافی پشت کار رو به اتمام رسوندیم، حالا میخوایم اتصال 2 تا کار رو داشته باشیم. روی بافتمون باید به سمت بیرون باشه. ببینید این کاور الان روی بافت هست، این هم که روی بافت هست به سمت خودم هست. به این صورت 2 تا کار رو روی همدیگه قرار میدیم و میایم هم اتصال میدیم هم حاشیه‌اش رو در واقع بافت میزنیم. خب ما اتصال بافتمون روی لوپ پشتی بافتمون هست. روبروی همدیگه قرار میدیم. میام روی کار زیر، ببینید گندمی کار لوپ پشتیش که از روی بافت میشه لوپ پشتی منظورم هست. میام یک نخ میگیریم، میام روی این بافت، اجازه بدید این نخ این وسط بمونم. یک نخ میگیریم و یک پایه بست میزنیم. پس این میشه اولین پایه. دقت کنید پایه جا نمونه. بعدی هم به همین صورت نخ میگیریم، یک پایه بست، 2 ادامه میدیم، 3 بعدی 4 بعدی 5. خب به این صورت ما اینجا 5 تا پایه بست زدیم. حالا در ادامه 1 2 3 زنجیره میزنیم. میایم روی اولین زنجیره شروع به بافت پایه بلند نیمه میکنیم. 1 2 3 4 و 5 تا پایه بلند نیمه بافتم. یعنی من 6 تا نخ روی قلابم دارم.
و حالا در ادامه همه رو با هم به این صورت یکی میکنم. میتونه به این صورت باشه، میتونه به این صورت باشه. خب به این شکل. و باز میام روی پایه بعدی، یعنی پنجمی رو که بافتم، پایه بعد میام یک قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم، لوپ پشتی، این قسمت بافتم به همون صورت، لوپ پشتی رو میگیرم، یک پایه بست میزنم. این الگو رو باید تکرار کنم دوباره 5 مرتبه. 1 2 به همین صورت ادامه میدم. به این صورت 5 تا پایه بست که زدم تکرار میکنم. 3 تا زنجیره میزنم، میام روی زنجیره اول یک پایه بلند نیمه میبافم. 2 3 4 و 5 تا پای بلند نیمه میبافم. 6 تا نخ رو قلاب دارم، نخ میگیرم، همه رو یکی میکنم. به این صورت در میاد شکل بافتمون. دور تا دور باید اون رو ادامه بدیم. البته یک قسمت رو پس به همین صورت اون رو ادامه میدیم، یک قسمتش رو باز میگذاریم اینجا تا بیایم خود بالش کوسن رو درونش قرار بدیم. خب دوستان، همینطور که ملاحظه میکنید من در واقع قسمت های بیشتر بافت رو بافت زدم، اتصال دادم، حاشیه پفی شکلش رو همزمان باهاش بافتم. حالا یک مقدار این بالای بافت رو من باز گذاشتم برای بالش خود کوسنمون. بالش رو درون کوسن میکنیم و بعد میایم بافت رو از پشت میبافتیم دیگه. به این صورت اتصال بافت رو ادامه میدیم، به پایان میرسونیم. یا اینکه میتونید زیپ بدوزید به کارتون، بعد بیاید فقط یک لایه رو روی بافت رو این پفی ها رو براش داشته باشید دیگه. اون سلیقه‌ای هست، هر جور که دوست داشتید میتونید اون رو انجام بدید و بالش رو درونش قرار بدید. خب دوستان، این هم از پایان آموزش کاور کوسن بسیار جذاب و زیبامون. امیدوارم که ببافید. این هم پشت بافتمون هست و از بافت این کار زیبا لذت ببرید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.